سلام رفی، خوب شد اومدی. چی شده؟ همه چی رو به راه رفی؟ امروز که باید خوشحال باشی، به موفقیت بزرگی جلوی محمود احمد رسیدی. شکست خوردم. چی؟ بدجوری هم شکست خوردی. اما چطوری؟ تو مدارک محکمی علیهش داشتی، چی شد؟ آره، حتی اون مدرکم علیه تموم شد. آخه چطور ممکنه؟ مگه چی شده ها؟ اونا یه مقلد صدای استخدام کرده بودن، از اونایی که صدای بقیه رو تقلید میکنن. اون جلوی دادگاه دقیقاً و کلمه به کلمه همه ی حرفی که محمود احمد زده بود و تکرار کرد. تازه گفتش که نصرالدین بهش یه لاک داده تا این کارو براش انجام بده. یعنی چی؟ آخه چطور ممکنه؟ چطور یه نفر میتونه اینقدر راحت با صدای یکی دیگه حرف بزنه ها؟ ممکنه آقا آفاق، ممکنه. دیدین که شد. وقتی تو دادگاه چشمامو بستم و حرفاشو گوش میدادم، نمیتونستم تفاوت صداشو با صدای ضبط شده تشخیص بدم. اصلا قابل تشخیص نبود. الان باید اون مقلد صدا رو پیدا کنیم. نه، فایده ای نداره. چرا فایده داره رفی؟ اگه محمود احمد بهش پول داده باشه تا براش این کارو بکنه و توی دادگاه صدا رو تقلید کنه، پس ما هم میتونیم پول بیشتری بهش بدیم تا حقیقتو بگه. آره، بهش فکر کردم. حتی شماره‌شو پیدا کردم و باهاش تماس گرفتم، ولی آقا محمود گوشیو برداشت. دنبال اون رفتن هیچ فایده ای نداره. دیگه هیچ راهی به ذهنم نمیرسه. شماها همتون دیوونه این، همتون. شما نمیدونید با چه جانی طرفین. کی میخواین بفهمین که نمیتونین بلایی سر محمود احمد بیارین؟ اگه میخواین شکستش بدین باید بکشینش و من این کارو میکنم. الناز لطفاً از روی خشم کار اشتباهی علیهش انجام نده. بس کن دست از سرم بردار. اگه هر روز اینجوری راه بری، ایشالا زودتر خوب میشی. خسته شدی؟ آره مادر، خسته شدم. خب بشین، بیا. حمیده آب میوه بیار. دیگه همه چی خوبه. به زودی حالت خوب میشه. خیلی ذوق دارم زها، تو و سلمان بچه دار بشین و من باشون بازی کنم. مادر من نمیتونم این کارو بکنم. چی؟ منظورم اینه که فعلا به این زودی نمیتونم. چرا خب؟ مادر جان، من خیلی رک و رو راست به سلمان گفتم که تا مینا رو طلاق نده خبری از بچه دار شدن نیست. مادر، وقتی مینا هیچ فایده ای نداره نباید اینجا زندگی کنه. متوجه حرفم میشین؟ در ضمن مادر، مینا خیلی دختر مکار و حیله‌گریه. من اصلا دلم نمیخواد دوباره بیاد تو زندگیمون. مادر، اگه مینا تو این خونه باشه زندگی بچه منم در خطره. نمیتونم این کارو بکنم. درکم میکنین مادر؟ داری درست میگی، حق داری. یه راه حلی پیدا میکنم. حالا چی میشه آفاق؟ واقعا چیزی نمیدونم. آخه چجوری 5 میلیون از کجا بیارم؟ پول خیلی زیادیه، اما میتونم دربارش با پدر حرف بزنم. اون حتما قبول میکنه آفاق. نه آیشه،
اصلا حرفش هم نزن. آفاق خب میخوایم ازش قرض بگیریم، وقتی پول داشتیم بهش پس میدیم. لطفاً ادامه نده. اما آفاق عزیزم، عایشه جان میدونی که من حاضرم جونمو بدم، ولی عزت نفسمو به این راحتی نفروشم. دیدی پسر؟ کسایی که حمایتت میکنن نمیتونن به من آسیب بزنن. حالا بهتره که زنت و مادرت و بقیه رو بیاری پیش من زندگی کنی. و راستی میدونم که مینا هم الان اونجا پیش شماست. باید اونم بیاری. این اتفاق نمیافته. عجب، عادت سریع جواب دادن تو هنوزم داری؟ آروم و با دقت به حرفام فکر کن. با همسرت مشورت کن و جواب بده. من خیلی وقته که دارم فکر میکنم پدر. پس باید زمانی که اینجا با من شطرنج بازی میکردی و یادت باشه تو هیچ وقت نتونستی برنده بشی. الان فقط چند تا سرباز برات باقی مونده. چند روز دیگه میفتی زندان و اونجاست که من بالاخره کیش و ماتت میکنم. پس بهتره که شکست تو قبول کنی. سرباز خوب کسیه که توی جنگ شکستشو قبول کنه و بدونه که زندانی میشه تا ارتششو از هر آسیبی نجات بده. حالا به عهده توئه که منطقی فکر کنی یا برای مردن آماده شی. از همه نظر گیر افتادیم. برای اولین بار تو زندگیم توی این شرایط سخت افتادم. خیلی متاسفم. توی همه پرونده هایی که جنگیدم تونستم برنده بشم. برای اولین باره که برای خودم می جنگم و شکست می خورم. برای خودت؟ بله، برای خودم. اون میشا رو کشته عمو نصیر. اون دختر ما نبود، اما از دختر خودم هم عزیزتر بود. نتونستیم براش کاری کنیم. رفیم خیلی نگران بود. دخترم تو نباید نگران باشی. من میتونم که مراقب آفاق باشم. بیا، این یه چک به مبلغ 5 میلیون. من اینو به خاطر کارهای محمود چودری نوشتم. میخوام که یه وقتی فکر نکنی که شرایطت پایدار نباشه. در واقع اینو برای کمک به تو نوشتم. بگیر پسرم. حتی برای یه لحظه هم شکست رو قبول نمی کنم عمو جان. میخوای چی کار کنی؟ سر فرصت خواهید دید. بله مادر، صدام کردی؟ بله سلمان، باید باهات حرف بزنم. بفرمایید. ببین عزیزم، کارهایی که باید انجام میشد انجام شده. سلمان پسرم، تو باید مینا رو طلاق بدی. کسی حق نداره همچین کاری کنه. وهاب چه بلایی سرت اومده؟ نمیتونم بفهمم که چرا تو هنوزم داری به نفع اون دختر حرف میزنی؟ اون تو خونه برادرش ساکت نشسته زندگیشو میکنه. شماها مشکلتون چیه؟ ما اینجا گرفتاریم. سلمان بچه میخواد. من برای این خونه وراث میخوام و زها میگه تا سلمان مینا رو طلاق نده حاضر نیست که بچه دار بشه. خب اون دخترم حق داره. چرا تو به خودت نمیای؟ نمیتونم بفهمم چرا اجازه دادیم اون دختر با سلمان ازدواج کنه. این دقیقاً چیزیه که زها میخواد. منظورت چیه پدر؟ میخوای بگی زها خودشو از روی پشت بوم پرت کرده تا من برم و با دستای خودم مینا رو طلاق بدم؟ پدر، کسی برای رسیدن به خواستش با جون خودش بازی نمیکنه. ببین سلمان، من به دلایلی فعلا حرف نمیزنم، اما اگه بخوای مینا رو طلاق بدی مطمئن باش دیگه اسمتو نمیارم سلمان.
نمیفهمم این مینا با چی پدرتو جادو کرده. کار درستی کردی عزیزم. اگه برادر نصیر بهت 5 میلیون داده باز برامون فایده ای نداره. اما این کار اشتباه بوده. ما میتونستیم پسش بدیم. اما آخه چرا پولی که بر نداشتم و پس بدم ها؟ فرض کنیم که اون پولو پس بدم. حتی اگه پسش بدم چه تضمینی هست که بعد از این بازم گولشو نخوریم ها؟ اما داداش آفاق، تو میخوای چی کار کنی؟ یه لحظه بیا اینجا. مینا، میدونین من حاضرم که جونم به خاطر شما بدم. به چی فکر میکنی؟ هیچی، به هیچی فکر نمی کنم. من نمیخوام شکست رو قبول کنم. این پیروزی ماست. من فقط میخواستم بغلتون کنم و کنارتون باشم. برادر، ما هیچی از آینده خبر نداریم. آفاق چرا داری اینجوری حرف میزنی؟ برادر، چیه؟ میشه لطفاً پرستارو صدا کنی؟ این کارش دارم. داری چیکار میکنی؟ من یه مجرم محکوم به قتلم. اگه به حرفم گوش ندی همینجا تو رم میکشم. کشتنت برام هیچ کاری نداره. در باز کن. گفتم درو باز کن. برو تو. زود باش. درو ببند. این کار عواقب سنگینی داره. اگه تا 5 دقیقه دیگه صدا تو بشنوم برمیگردم تو هم میکشم. یادت نره که اسلحه دست منه. اگه کسی جلومو بگیره برمیگردم میام میکشمت. پس خفه خون بگیر. کی این موقع شب زنگ میزنه؟
آیزاس چی شده؟ سلام آیزا، چی شده؟ چی؟ کی؟ یعنی کی بوده؟ چند دقیقه است که فهمیدی؟ وای خدای من. باشه خیلی خوب. خداحافظ. رفی زود باش، بلند شو. رفی بلند شو. چی شده؟ الناز از بیمارستان فرار کرده. نگهبانیشو توی اتاق زندانی کرده. اسلحه اونو برداشته و فرار کرده. چی؟ اون خودش بهم گفت میخواد محمود احمدو بکشه. بس باشه راه بیفتیم. زود باش، باید بریم. سلام قربان. حالت چطوره؟ خوبم، ممنون. ببینم پدر خونه است؟ بهم زنگ زده بود بیام. این موقع شب؟ آره، حتما کار مهمی با هم داره. بهش بگو که اومدم. باشه قربان، بفرمایید داخل. اینجا چی کار میکنی؟ اومدم روش درست بازی شطرنج رو بهت یادآوری کنم. میدونم به عنوان پادشاه خیلی قوی هستی پدر، اما دیگه مهره مهمی برات نمونده. فقط چند تا سرباز کوچولو داری. به خاطر همین با کارایی که کردی موقعیت ما رو هم ضعیف کردی. هیچ معلومه چی داری میگی؟ برای نجات خانوادم از دست تو خودم رو قربانی میکنم و تو رو کیش و مات میکنم. عقلتو از دست دادی؟ پدر، من همیشه تو رو به چشم دشمنم دیدم. الناز، نباید این کار بکنی. پدر تو چی کار کردی؟ همون کاری که تو میخواستی بکنی. چی شده؟ صدا چی بود؟ گوش کن، از جا تکون نخور. قربان بیا الناز، بیا. دستمو ول کن. آخه چرا این کارو میکنی؟ تو رو خدا نکن الناز. من باهات هیچ جا نمیام. به من گوش بده، باید از اینجا بریم. هر جا خودت بگی میبرمت، اما الان فقط با هم بیا. لازم نکرده تو بهم کمک کنی. الناز لطفاً بیا. ولم کن الناز. تو چطوری اومدی اینجا؟ چی کار کردی؟ کارشو تموم کردم. وای خدای من، منظورت چیه؟ تو واقعا محمود احمدو کشتی؟ الناز، همین الان با همون بیا. نه، تنها هم بذارین. بیا بشین توی ماشین. زیبا بیارش تو ماشین. کجا رفته بودی؟ ساکت باش، آروم حرف بزن. آفاق پرسیدم کجا رفته بودی؟ رفتم یه کاری انجام بدم. آروم حرف بزن. آخه این موقع شب چه کاری داشتی انجام بدی آفاق؟ عایشه جان لطفاً ساکت باشی، چی نگو فعلا. یعنی چی میگی ساکت باش؟ این چیه؟ تو چی کار کردی؟ گفتم چی کار کردی؟ سر و صدا نکن، تو رو خدا آرومتر. آفاق تو نگو که رفتی پدرتو کشتی؟ نه آره قصدشو داشتم اما چی؟ خب الناز به پدر شلیک کرد. آفاق ساکت باش، آروم حرف بزن. کسی نباید از این موضوع خبردار بشه که من رفتم اونجا. باشه؟ بابات یعنی الان مرده؟
خب بگو ببینم اونا چجوری وارد خونه شدن؟ اول آقا آفاق اومد، گفت پدرش بهش زنگ زده. قبلا هم اومده بود، منم گذاشتم بره داخل. بعد خانم اومد، فکر کردم آقا به اونم زنگ زده که بیاد. گفتم شاید به خاطر اختلافاتشون باشه، به خاطر همین گذاشتم اونم بره داخل. کدومشون شلیک کرد؟ قربان اینو نمیدونم. وقتی رفتم داخل هر دوشون اسلحه دستشون بود. آدرسشون رو میدونی؟ قربان آدرسشون رو نمیدونم. اسمشون چی بود؟ اسمشون آقا آفاق و الناس خانوم. گوشیو بده من. اگه نگهبان همه چیو دیده پس حتما به پلیس خبر میده. آفاق لطفاً جواب نده. جوابشو نده. بذار جواب بدم. باید بدونیم اونجا چی شده آخه. سلام علیکم. آقا آفاق؟ بله خودم هستم، بفرمایید. بازپرس کبیر هستم آقا آفاق. میخوام ببینمتون. بله اما چی شده؟ لطفاً اول بفرمایید الان کجایید تا همو ببینیم و با هم حرف بزنیم. آقا آفاق صدای منو میشنوین؟ بله میشنوم، در خدمتتون هستم. بسیار خوب، منتظرتون هستم. تا نیم ساعت دیگه بیاین اینجا، وگرنه خودم میام. آدرسو براتون میفرستم. کی بود آفاق؟ پلیس. پلیس؟ واقعا میخوای بری پیش پلیس؟ لطفاً آفاق، نگهبان تو رو دیده، حتما برات تله گذاشتن. چاره‌ای ندارم، باید برم. آفاق تو رو خدا نرو پیششون. اصلا میتونی بری یه جا قایم بشی. اگه بری پیششون حتما دستگیرت میکنن. خب اگه قایم بشم اونا فکر میکنن من کسی بودم که شلیک کردم. شما وکیل الناس خانم هستین درسته؟ بله همینطوره. بسیار خوب. موکل شما اسلحه نگهبان رو دزدیده و اونو زندانی کرده. بعدم پا به فرار گذاشته. تا الان 2 تا جرم مرتکب شده. حالا اگه حمله به محمود احمدم که انجام داده رو حساب کنیم، چطور میخواین ازش دفاع کنین؟ بهش فکر میکنم. اون سابقه کشتن یه بازپرس رو داره. ظاهرا زن خیلی خطرناکیه. آقای بازرس فرموده بودین که بیام خدمتتون. خیلی خوش اومدین. ایشون بود؟ بله خودشه. پس با اسلحه به پدرتون شلیک میکنین. چی؟ یه لحظه، چی دارین میگی؟ حقیقت رو میگم. همین چند دقیقه پیش که میگفتی کار الناز بوده، چی شد پس؟ صبر کن. هر دوشون دست داشتن. هر دو با اسلحه تو اتاق محمود احمد بودن. نگهبان خونه هر دوشون رو دیده. آقای بازرس من هیچ کاری نکردم. کافیه. همه چی رو میفهمیم. ایشون بازداشتن. نه آقای بازرس یه لحظه لطفا حرکت صبر کنین. من هیچ کاری نکردم. چی کار میکنین؟ بهتون نشون میدم. گوش کن آفاق، فقط حقیقت رو میخوام ازت بشنوم. بگو شلیک کار تو بوده یا کار الناس؟ کاش من شلیک کرده بودم. پس این به این معنیه که هیچ کسی نمیتونه با تو کاری داشته باشه. پس الناس برای این شلیک محکوم میشه، درسته؟ ظاهرا. حالا خوب گوش کن. اگه محمود احمد بمیره کی پرونده رو باید دنبالش کنه؟ هیچ کسی نیست. پرونده همینجوری باز میمونه. اما اگه محمود احمد زنده بمونه، اون وقت شاهد عینی قضیه میشه. اگه بگه الناس تیراندازی کرده، نمیذارم هیچ پرونده‌ای براش به وجود بیاد. یه جوری نجاتش میدم. اما اگه پلیس الناس رو پیدا کنه، اون وقت همه چی خراب میشه.
اون جایی برای قایم شدن نداره آقا رفیع. هیچ جایی رو نداره که بره. پس با این حساب پیدا کردنش برای پلیس هم خیلی سخت میشه. نگران نباش، جای الناز امنه. منظورتون چیه؟ منظورم اینه که اون پیش ماست، توی خونه ما. تصمیم اشتباهی گرفته. نباید با پای خودش میرفت اداره پلیس. آخه چرا گذاشتی بره؟ باید بیدارم میکردی. حداقل من میتونستم جلوشو بگیرم که نره. فهم ما سعی کردیم جلوشو بگیریم، اما آفاق گفت که اون بهش شلیک نکرده و نمیتونن باهاش کاری بکنن. اینو دیگه هر کسی هم میدونه. حتی اگه جرمی مرتکب نشدی نباید بری پیش پلیس. من نمیفهمم چرا وقتی میتونستیم حلش کنیم پا شده رفته پیش پلیس. رفیع بهم گفت که پلیس آفاقو بازداشت کرده و انداخته تو زندان. فهم خب میتونی زنگ بزنی بیمارستان حال پدر رو بپرسی. الو، سلام زیبا. میدونی پدر توی کدوم بیمارستانه؟ میدونی شرایطش چطوریه؟ باشه. زنده مونده. الان هم داره اظهاریه می نویسه. لطفاً بفرمایید کی بهتون شلیک کرد؟ آقای محمود احمد؟ دکترتون گفت که میتونین صحبت کنین. پس لطفاً بگین کی بهتون شلیک کرد؟ آفاق. بسیار خوب. پس ما مجرم واقعی رو دستگیر کردیم. یه سوال دیگه هم ازتون دارم. چرا آفاق میخواست شما رو بکشه؟ اون پسرتونه؟ آره، اون هم پسرم هم دشمن. قبلا اون از ارث محروم شده بود، اما بازم به عنوان زیر دستم برام کار میکرد. 5 میلیون ازم کلاهبرداری کرد. الان پروندهش توی دادگاه. نگهبانتون به همون گفت که شب حادثه النازم اونجا بوده. اونم توی دستش اسلحه داشته. آره، اونم بود. اونی که شلیک کرد آفاق بود، نه الناز. باشه آقا محمود، مراقب خودتون باشین. من تحقیقاتمو انجام میدم. سلام. خوب گوش بده ببین چی میگم. میخوام روی تلفن اون وکیلا شنود بذاری. رفیع و زیبا. آب دستت بذار زمین، کاری که بهت گفتم بکن. منم دارم میام اونجا. خداحافظ. سلام رفیع. کجایی تو؟ نه، سریع بیا بیمارستان دنبالم. راستشو بخوای بازرس کبیر الان داره میره خونه ما. باشه. چی کار میکنی؟ زود باش رفیع. چرا به الناز زنگ نمیزنی؟ معلوم از چی میگی زیبا؟ مگه خودت بهم نگفتی که تلفن خونمو داره شنود میشه؟ اما چطور میتونن انقدر سری مجوز بگیرن؟ مطمئنم فقط میخواستن نگرانمون کنن، همین. نه زیبا، من نمیتونم ریسک کنم. اون وقت اگه رسیدن خونه چی؟ اینقدر اصرار نکن زیبا جان، نمیتونیم این کارو بکنیم. بذار اول برسیم خونه بعد. الناز؟
الناز الناز اینجا نیست. تو برو داخل بگرد، منم میرم بالا رو میگم. باشه. الناز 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 رفی پیداش نکردی؟ نه نتونستم پیداش کنم. معلوم کجا رفتی. این دختر اسمش چی بود؟ از خالدا بپرس. خالدا خالدا الناز کجاست؟ از خونه رفت بیرون آقا. منظورت چیه؟ کجا رفت؟ نمیدونم کجا رفت خانم. قبل از رفتن به من چیزی نگفت. وای خدایا. گوش کن پلیس به زودی میاد اینجا. اگه راجع به الناز سوال کردن میگی هیچ زنی با این اسم اینجا زندگی نمی‌کرد و اصلا نمیشناسیش. فهمیدی چی شد؟ همینو کم داشتیم. باید خونه رو بگردیم. خب شما شروع کنید. همه جای خونه رو بگردین. گوش کنین. مراقب باشین به چیزی آسیب نزنین. فقط دنبال دختره میگردین. این درست نیست. منم باهاتون موافقم. ببینم خانم، الناز کجاست؟ الناز کیه آقا؟ من بهت میگم اون کیه. قربان توی اتاقا رو گشتیم نبود. خیلی خوب، برید جاهای دیگر رو بگردید. قبل از همه برید اونجا رو بگردید. بیا اینجا ببینم. خوب گوش کن. مهمونی که امروز اومد اینجا اگه کسی ازش راجبش پرسید میگی نمیشناسیش و هیچ حرفی هم نمیزنی. فهمیدی؟ اصلا دهنتو باز. خب جستجوتون تموم شد؟ دارن میگردن. راضی شدی؟ قربان اینجا نیست. ها، شما مگه نمیخواستید برید جلسه دادگاه؟ بله، اما باید به سوالات بیخودی شما جواب بدم. انگار علیهتون اقدام قانونی میکنم آقا کبیر، اینو بدونی. من دارم کارمو انجام میدم. خب منم کارمو انجام میدم. بریم. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.